با درود بسیار به همه شما یاران ایران فردا. شما فقط بیننده نیستید، یار ما هستید، همدل با ما هستید و حضور شما در این برنامه قنای بسیار به ما، به برنامه های ما میده، کار یادمون میدید، راهنماییمون میکنید. سپاسگزارم ازتون. اما بعضی وقتا هم بعضی از دوستان حرفایی میزنن که آدم تعجب میکنه. سانسوری در تلویزیون ایران فردا وجود ندارد، رعایت دو اصل طلایی. به همین دلیل دوستان من گفتن که در یکی از پیام ها حرفایی دونه پایین تر از اون سطح تلویزیون ما هست، گفتم اون کلمات بازپخش نشه. براتون گفتم حرمت برای من خیلی بالاست، حرمت انسانی. با کسی بدید، مخالفید، مخالفت کنید، بگید به این دلیل من با این مخالفم، ولی توهین نکنید، ناسزا نگویید. کمترم میشتم، خیلی به ندرت. واقعا بینندگان ما بینندگان فوق‌العاده‌ای هستن. نکته دیگه که به نظرم حالا در آستانه سال نو هم هستیم، من باید فقط یه توضیح بدم. چندین برنامه جدید داریم که بعد از نوروز به مرور شما میبینید، برنامه های جالبی هست. من یادم هست روزی که خانم دکتر خزایی قرار شد به جمع ما بپیوندن و برنامه روانشناسی رو ارائه کنن، در همون نظر اول که به برنامه پایلوت یا نمونه انداختم متوجه شدم که ایشون کارشو خیلی خوب بلده و خوشحالم که مورد توجه شما قرار گرفت. همینطور برنامه دیگری که ما الان داریم پخش میکنیم، آنچه محمد رضا شاهی دستچین میکنه برامون، فوق العاده است و بسیار از این بابت خوشحالم. همه یارانمون، در واقع بهمن امینی از ترکیه، دوستان عزیزم در لس آنجلس، علی لیمونادی که مثل همیشه 30 سال در کنار هم هستیم، علی رضای میبودی نازنینم، به اندازه عمرم دوستش دارم، و همینطور حسین حجازی که همیشه پر از مهر و لطف بوده، اسداللهی به زودی میاد، مسعود عزیز و همینطور گردآفرید در هیبت و هیئتی تازه. ولی اینجا یه سری برنامه های جدید داریم که خواهید دید. الان گروه ورزش برنامه ویژه‌ای دارن درست میکنن برای تجلیل از آنها که دیر سالی ما رو شاد کردن با پیروزی هاشون، و همینطور باز برنامه های دیگری که به مرور مشاهده خواهید کرد. زنگ سلامت رو حتما ببینید، جایتون نره. من خودم بینندش هستم و سعی میکنم به دستورالعمل ها عمل کنم. حالا با اجازتون بریم و سخنها رو بشنویم. اما اونایی که دوست دارن بعدن من بهشون تلفن کنم یه شماره میگذارن، لطفا شماره رو واضح بگن. یه آقای شماره گذاشته 0912، 50 دفعه اینو پلی کردم، بعدش دو شمارش اصلا مفهوم نیست. بعدم حرفتون که تموم شد یه درنگ کوتاه بکنید، بعد بگید اینم شماره تلفن من که به این شماره به من زنگ بزنید. سپاسگزارم ازتون. میشنویم پیام ها رو. سلام جناب آقای مریزاده عزیز محترم، امیدوارم که در پناه خداوند بزرگ همیشه معید و سالم باشی، هم خودتون هم خانوادتون هم کده همکارانتون. جناب آقای نوریزاده، ما که داخل ایران هستیم به خدا قسم خیلی داریم زجر میکشیم، اینقدر ناراحتیم و پشیمانیم از این که انقلاب کردیم و شاه صفی که نمونه انسانی بود در ایران اونو از دست دادیم. متاسفانه حالا میفهمیم قدر اون زمان رو که همه گرسنه، محتاج، فحشا، دزدی، غارت بیت المال و اموال مردم توسط رژیم نایالق جمهوری اسلامی. امیدوارم که یه روزی بیاد که شما هم برگردید به ایران و ایرانی آباد و آزاد داشته باشین. با تشکر. سپاسگزارم. هموطن نازنین اهل فارس من که همیشه ما رو مورد عنایت قرار میده. هموطن بعدی. الو. سلام دکتر علیرضا نوری‌زاده. بهزم از گرستان. تو باعث افتخار مایی. شب بخیر. سپاسگزارم عزیزم.
سراپا لطف. مرسی. دیگری با درود، من یه خواهشی داشتم، اگه ممکنه یک برنامه درباره بعد از رهبر ایران خامنه‌ای چه اتفاقاتی در ایران خواهد افتاد و چه عواملی مؤثر بودن مثل سپاه، مردم آزادی خواه و نهادهای دیگه، خبرگان، و هر کدوم چه تأثیری در آینده ایران خواهند داشت و پیروزی هر کدومشون چه اتفاقاتی و رمیفیکشن چه تأثیراتی خواهد داشت درست کنیم، و این در تفسیر خبیر اگه باشه با آقای سازگارا که خیلی بهتره. ممنونم دوست من. خوشبختانه ما چندین برنامه، خود من یه برنامه ویژه جمعه دو جمعه پیش داشتم درباره خبرگان، انتخابات، نتایجش، طرح جانشین کردن محمود الهاشمی عراقی، و اینا رو قشنگ براتون شرح و تفسیر کردم، و بعدن هم در برنامه تفسیر خبر و هم در برنامه خودم پیامدهای انتخاب محمد یزدی و آنچه در صحنه هست باز گفتم و تحلیل کردم. خوشحالم که درخواست شما اجابت شد. هموطن بعدی. سلام آقای دکتر، برای سومین بار من از ایران مزاحمتون میشم. جناب آقای دکتر نوری‌زاده، ما شما رو یه بالاخره ایرانی وطن پرست، ایران دوست میشناسیم، ولی متاسفانه سه بار نمیدونم سوالای ما مورد باب دل شما یا اصلا اهمیت نداره. گزارشی از این برنامه رو به خانه پدری میدین راجب به جوان ها، راجب به این نسل جوان جامعه، ببین چی میکشن واقعا. نه کار، وقتی جوانی که حساب کن شما یه سوال ساده یا یه چیز ساده پیش با افتاده خدمتتون ارز کنم، مملکتی که ببین جوان میخواد زندگی تشکیل بده، کسی نیست حمایتش کنه، ولی پیرمرد 60 سال به بالا دو طبقه خونه هم داره، اون وقت زیر نظر نمیدونم کمیته امداد و کجا و کجا 60 سال به بالا هزار جور حمایت میگیره، ولی اون جوان چون نه غرورش اجازه میده نه چیزه نه کاری داره، پس کجا باید مراجعه کنه؟ دست ببره به جیب مردم؟ دست ببره کجا؟ به اموال مردم؟ اگر بره کنار خیابون بساط کنه شهرداری میگیره. پس یه رای شما لااقل پیش پا بذارید ببینید این جوان باید چیکار کنه. واقعا ازتون ممنونیم، واسه یه بارم شده برای سوم بار چهارم بار مزاحمتون میشیم، با همه که شاید فردا واسه هم پیام بیاد آقا شما تماس گرفتین با فلان تلویزیون طبق ماده نمیدونم چند تبصره فلان فلان با شما بحث بود، با همه این ما دوستتون داریم، گفتیم ایرانیم و ایران رو دوست داریم. سپاسگزارم دوست من، اولین بار بود که من این پیام رو شنیدم، پیام شما رو کاملا حرف شما درسته. دوست دیگری هم چند هفته پیش خواسته بود، من خواهش کردم که هم خانم دکتر خزایی هم دوستان دیگرمون در رابطه با مشکلات نسل جوان، بحرانهایی که باش روبرو هستن، چه مالی چه روانی چه مشکلاتی که در خانواده دارن، هموطن دیگری به من زنگ زده بود گلایه میکرد از فرزندانش به خاطر اینکه درک نمیکنن موقعیت او رو، و چشم حتما این کارو خواهیم کرد. ما اصلا وظیفه‌مونه، ما باید نور بندازیم رو مشکلات و راجبش بحث کنیم. ممنونم از تذکرتون. هموطن بعدی. سلام دکتر نوری‌زاده عزیز، با این همه برنامه خوب ما چیکار کنیم بابا؟ ما همه کارمون شده تماشای تلویزیون شما، چقدر زیبا، چقدر پرمحتوا، چقدر خوبه. بخواستم بهتون بگم که ایچ بخواستم از تون معنی چمتا رو بپرسم. چمتا چمیم پیالف پیالف اکه ببخشید چمتا پس چی شد؟ خب چمتا. بله اجازه بدید دوست عزیز و همکارم محمد صفریان رو معلوم میگیرم و میگیرم تا خودش براتون توضیح بده. البته چمتا به معنی خورجینه، ولی من دلم میخواد خود محمد صفریان، امیدوارم موفق بشم روی خط باشه و او برای شما توضیح بده، چون
اوائلش مثل این که تو برنامهش توضیح داد. بله روی بله اجازه بدید محمد صفریان، بله من ازش سوال کنم و او احتمالاً به بهترین وجهی برای شما باز خواهد کن. این بهتره تا من براتون بیام یک کلمه خورجین رو بگم. رو خود محمدم باش صحبت بکنیم که خیلی لطف داره و همیشه بله بله آقای محمد صفریان روی خطه و الان ازش خواهش میکنم. درود محمد عزیز. سلام آقای دکتر، سلام به شما و سلام به بیننده های برنامه‌تون، در خدمتتون هستم. محمد عزیزم لطف کن، من البته گفتم ولی هموطنی خواسته براش توضیح بدی معنای یه چمتا رو به صورت کامل بله. اگه ممکنه براش بله. بگو خوده. بله حتما حتما. من پیش از همه ممنونم که برای دوستان و مردم عزیزمون جالب اومده که به حال معنی برنامه رو، معنی لغت رو بخوام بدونن. چند تا یک اسم در واقع و به کول پشتی های خاص منطقه در منطقه مازندران اطلاق میشه، یعنی مردم محلی مازندران معنی این لغت رو کاملا متوجه میشن. ولی در واقع همون شهری که من کودکی مون در سفری کردم در گرگان، بالای گرگان یک روستایی بود به اسم زیارت و مردم زیارت چمتاهایی داشتن که خاص خودشون بود، یعنی یک کولایی بود که با پشم ساخته میشد و خودشون میدوختن و خودشون میبافتن و همه هم داشتن آقای دکتر، که یعنی بچه که دنیا میومد تا پیر مرد و پیر زن رو داشتن، از توش خریدشون رو میکردن، هیزومشون رو توش میریختن و به حال یه جورایی عنصر فرهنگی بود از اون روز. بله در واقع تو هم آمدی با چمتای خود در این خورجین بل. آمدی انواع و اقسام موسیقی و خوانندگان و آهنگسازان و گروه های موسیقی رو جمع کردی. خورجین پرباری است در این صد و اندی برنامه. خیلی ها رو شما دوباره باز شناختید و ممنونم از محمد صفریان برای کار بسیار قشنگش. منم ممنونم از شما و میتونم از طریق همین برنامه پربیننده که تو من خودم هم جز مشتریاش هم و هر یک شنبه حتما این برنامه رو دنبال میکنم و میبینم، میخوام از طریق همین برنامهتون بگم که من یکی دو برنامه دیگه بعد از، چون ما الان هفته بعد برنامه خاص نوروزی داریم، در واقع چمتای بهاری خواهیم داشت. بله. که ترانه هایی که در مورد بهار ساخته و اجرا شده در سراسر دنیا، نه فقط در ایران، حالا برای چند ترانه ایرانی هم توش هست، ولی خب در ستایش بهار یک چند تا خواهیم داشت هفته بعد. هفته بعدیش نه، ولی یک شماره بعد از اون یه دونه ویژه نامه خواهیم داشت که توی اون ویژه نامه برخلاف روال عادی چند تا من خودم میام جلوی دوربین، اونجا یه دونه چند تا خودم توی خونه دارم اونو میارم و به بیننده اون نشون میدم. ممنون، مرسی محمد عزیزم، متشکرم ازت. ممنون که به تلفن پاسخ دادی، سپاسگزارم ازت و امیدوارم که هر روز چمتای محمد صفریان پربارتر بشه. همینجا باید از یک همکار نازنین دیگر یاد کنم که با محمد همکاری میکنه، لیلای عزیز، که هم در چمتا و هم در برنامه چارسو نقش بسیار ویژه و جالبی داره. من همیشه لذت میبرم خودم هر دوی این برنامه رو که میدم و همینطور چهره ها که هزاران خاطره برام زنده میکنه. بریم بیننده بعدی رو بشنویم. من سلام عرض میکنم خدمت شما و آقای دکتر نوری‌زاده. من خواهش میکنم از آقای دکتر نوری‌زاده اطلاعاتشون رو یک مقداری دقیق‌تر کنن. من عاشق ایشون هستم و تلویزیون شما رو همیشه تماشا میکنم و خیلی دوستتون دارم. و آقای نسبت به آقای خامنه‌ای که صحبت میفرماین، آقای خامنه‌ای یک شیخ به تمام معناست. یعنی من اطلاعات، من 60 سال عمرمه، من کاملا میشناسم ایشون در مشهد در کوچه کارخونه کبیر، پدر ایشون من میشناسم. یعنی پدر ایشون خدمت شما از شاید میگفت من به بچه های من
همین آقای خامنه ایه که داره خدمتتون عرض شود که داره الان داره به ما حکومت میکنه. من از قول پدریشون میگم، یعنی خدمتشون عرض کنم که اینا واقعا درست میگیم که باعث بدبختی ما شدن و ما خدمتتون عرض شود که زجر میکشیم. دوست من اگر دیدی دو جا یا سه جا روی صدای شما بوقی اومد که اون جمله رو بپوشاند، چون کلمه‌ای که شما گفتید، این کلمه در تلویزیون ما پخش نمیشه. من توهین نمی کنم، سر تا پا انتقاد به رهبر جمهوری اسلامی هستم، ولی هرگز به ایشون توهین نمی کنم. من ادبیات جمهوری ولایت فقیه رو در اینجا رواج نخواهم داد، در اینجا ادبیات خاص خودمون رو داریم. اما در باب ایشان و پدرش، اتفاقا من مرحوم میرزا جواد تبریزی رو خوب میشناختم. کودک بودم، با پدرم روزای جمعه سله ارحام در مشهد میرفتیم منزلشون، منزل آیت الله العظمى طباطبایی قمی هم میرفتیم، منزل آقای کفایی هم میرفتیم. و ایناست که وقتی شما میفرمایید که پدر ایشون این حرفو میزد، من این حرفو قبول ندارم، به خاطر اینکه خود من دیدم مرحوم میرزا جواد در میان فرزندانش به ایشون بیش از همه دل بسته بود، و همطور مادرشون که زن فاضله‌ای بود، با اون متر و معیارها زن باسوادی بود. و آقای خامنه ای از اول کتاب به دست و دنبال خوندن و شعر و ادبیات و اینا بود، بنابراین هم با سید محمد تفاوت داشت و هم با سید هادی که اصلا بازیگوش و دنبال فوتبال و این حرفا بود. به هر حال آقای خامنه حسن هم دنبال ریاضیات و این حرفا بود، ولی آقای خامنه ای از اول اهل کتاب بود، اهل شعر بود، دوستان هنرمند داشت، و اصلا اینجوری نبود که شما دارید میگید. الان هم ایشون بدترین سیاستمداره، بدترین روش و اصول رو اعمال میکنه. سیاست هایشون لطمات بزرگی به کشور ما زده، ولی شخصیت فرهنگی یا اون جهت رو اگه بخوایم نگاه بکنیم، نمیتونیم بهش توهین بکنیم. میگیم آقا ما از ایشون به خاطر سیاستاشون انتقاد میکنیم، به خاطر بلاهایی که به سر کشورمون آوردن، به خاطر حمایت از تروریسم، به خاطر پول دادن به حماس، به حزب الله، به جهاد اسلامی، به اصائب اهل حق، به جیش المجاهدین، به حوثی ها از گلوی مردم مملکت بریدن. بله اینا رو میگیم، ولی حق توهین نداریم. ما حسین بازجو نیستیم. بیننده بعدی. تلویزیون ایران فردا. بله، میخواستم یه مسیج بذارم برای چیز آقای نوریزاده، بگم ایشون خیلی محفوظاتشون زیاده، خیلی هم زیبا و قشنگ صحبت میکنن. حیفه که انقدر به خودشون انگشتر و دستبند و با موهاشون ور میرن. حیفه، واقعا حیفه. لازم ندارن این کارا رو بکنن، اینقدر دهت و انگشتر و این چیزا اصلا لازم ندارن، برای که خیلی زیبا صحبت میکنن، خیلی حیفشونه. مرسی. ببخشید بانوی گرامی، من نمیدونستم داشتن دو تا انگشتر چیز بدیه. من ده تا دستم نکردم، 40 ساله من دو تا انگشتر همیشه دستمه، شاید هم بیشتر. من دست اگه به موام میکشم جز برنامه تئاتر نیست، موهای من نرمه، میریزه ناچار دست میزنم که تو صورتم نریزه. و طبیعتا توی برنامه یک ساعته خب 10 دفعه این سر من میاد، من 3 دفعش موامو میزنم بالا. بعد من نمیدونستم اگر آدم آراسته لباس بپوشه، سعی کنه در برابر چشمان مردمی که صبح تا شب زشتی و احمدی نژادی میبینن، اگه آدم آراسته باشه این چیز بدیه، یا شما باید خوشحال باشید از اینکه کسی که داره با شما حرف میزنه مراقبه که ظاهرش طوری نباشه که باعث آزار شما بشه. بنده با یقه باز، یه کت چروک و پیرن چروک بیام اینجا بشینم روبرو شما، شما اصلا به حرف من گوش میدید که حالا ایراد به دو تا انگشتر من میگیرید؟ نمیدونم، بیشتر بینندگان ما نظر دیگری دارن. اخیرا یکی از دوستان گفته بود که بله شما نمیدونید نوریزاده تو آمریکا کروات فروشی داره. نه آقا جان، کروات فروشی ندارم، ولی
دیگران میرن پولاشون رو خرج کارهای دیگه میکنن. من کراوات میگم، دوست دارم کراوات، دکمه سردست دوست دارم، انگشترم دارم یه تعداد، خیلی هم دوست دارم. و به نظر من هر کسی میتونه علاقه، من تمام زندگیم کتابامه و همین 4-5 تا چیزی که دارم میپوشم و در برابر شما هستم. ولی خیلی تعجب کردم، چون اولین بار بود که یک کسی به این مسائل ایراد میگیره. هموطن بعدی من. الو، معذرت میخوام، من ایران زنگ میزنم، میخواستم سلامی عرض کنم، عرض ادبی رو خدمت اون زحمت کشان صدای فردای ایران، جناب آقای نوری‌زاده، چند کلمه میخواستم باشین صحبت بکنم اگه امکان داشته باشه. ممنونتون هستم، انشالله که همیشه پایدار باشید. دوست گرامی من، شما شماره ای نذاشتید که من بتونم باهاتون صحبت کنم. لطف کنید شمارتون رو بگذارید، حتما باهاتون تماس خواهم گرفت. هموطن بعدی. با عرض سلام، من میخواستم در رابطه به برنامه آقای دکتر میرزاده صحبت کنم چند کلامی. یکی این که در رابطه با برنامه که ما عشب میبینیم آقای میرزاده، من البته از طرفداراشون هستم، خیلی دوستشون دارم، ولی خیلی مثل زیادی از حد از آقایین سبزا صحبت میکنن و حتی همون آقای موسوی که اون ملت بدبخت رو در سال 60 به کشتن دادن و آقای کرابی که خودشون از همشون رئیس های این رژیم بودن، از سرکرده های بزرگ این رژیم بودن، حالا فازشون رو عوض کردن. این داله برای نمیشه که این همه جوانای مردم کشته شده باشن و حالا ما بیام ازشون بگیم چرا اینا تو زندان هست. یکی در رابطه با اینا میخواستم با آقای دکتر میرزاده صحبت کنم که لزومی نداره به نظر من، که البته من سیاست ندارم نیستم، ولی ایشون میخوان همش از این سبزا صحبت کنن و سبزا ملت فرق دارن با اینکه آقای شهروبی و آقای موسوی این دوتا باعث شدن که این سال 88 این همه جوانای مردم کشته شن. خیلی جالبه، درست این دوست من حرف رژیم رو میزنه، رژیم هم آقای کروبی و موسوی و سران فتنه سبز از جمله بنده، آقای سازگارا و دیگه ایران، ما هم مثلث شومیم دیگه آقای مخمل باف، ما ها متهمیم که رؤوس فتنه بودیم. ایران رو متهم میکنه که این بچه هایی که کشته شدن، نمیگه پاسدار از بالا ندا آقا سلطان رو کشت، نمیگه سهراب عرابی نازنین رو کشتن و پروین خانم رو به داغ به دلش نشوندن، نمیگن محسن رو در کهریزک بعد از تجاوز به قتل رسوندن، اینا رو هیچ کدوم نمیگن. مهدی رو چیکار کردن، دیگران بچه‌هایی که هنوز در زندانن، نمیگن عبدالله مؤمنی، اینا رو همه رو به گردن موسوی و کروبی میندازن. اما اگر کسی در نیمه راه همین امروز اومد برگشت گفت به ملت پیوست، باید تو سرش زد یا استقبال کرد. چرا در رحمت رو میبندیم؟ این ملت ملت بخشنده بوده، چرا در رو باز نگذاریم برای آنکه پشیمانه بگه؟ بذارید یک داستان براتون بگم. در اوج جنبش سبز پیامی به من رسید از یکی از نزدیکان سردار علی فضلی، انسانی که در راه دفاع از خاک میهنش، از وطنش، از هموطنش در جبهه یک چشم از دست داده بود. پیام این گونه بود که آقا این علی نمیخواد آدم بکشه. علی شبا اشک میریزه تو خونه، خبرهای تلویزیون رو میبینه اشک میریزه، نفرین میکنه. من چند روزی با خودم دست و پنجه نرم کردم، باز بگویم یا نگویم. سرانجام یک شعری براش نوشتم و تو آغاز یکی از برنامه هم خوندم. باورتون نمیشه، دو هفته نکشید که علی فضلی رو از اون مقام برداشتن، بردنش پس پرده و بعدم به ستاد بردنش و بالا پرش رو چیدن، چون نمیتونستن اخراجش کنن یا بکشنش مثل سردار کاظمی، به خاطر محبوبیت بسیارش در میان سپاه و اینکه همه میدونستن مواضعش
ضد آدمخواران و مافیاست. خب آیا من بیام بگم نه حالا علی فضلی هنوز اونجاست پس این آدم خیلی بدیه، یا آدم های بسیار دیگر، هم صادق طباطبایی که یادش کردم، اینهایی که منبع بسیاری از خبرهای مهم برای ما بودن، خبرهای تکاندهنده، اون کسانی که جریان قتل‌های زنجیره‌ای رو فردای قتل فروهرها به من رسوندن، عکس سعید امامی رو به من دادن، اینا خیلی هاشون در درون دستگاه کار میکنن. بگیم اینا آدم کشن، اینا با اینا بودن، نه، آقای کروبی و موسوی آمدن یه جایی هم گفتن، آقای موسوی گفت میخواییم به دوران طلایی امام برگردیم، ما از اونجا گفتیم آقا راه ما جداست، ما اون دوران دوران سیاه میدونیم، نمیخواییم من به اون دوران برگردیم، حسابونو جدا کردیم، اما حرمت ایشونو گذاشتیم. اون این دو نفر بودن که در واقع این موج رو به خیابان کشاندن. اینا یادمون نره. بنده مثلا از جنبش سبز حرفی نمیزنم، جنبش سبز الان دیگه نیست، جنبشی تازه باید بیاید که خواهد آمد، مطمئن باشید. هموطن بعدی من، جناب علیرضا نوری‌زاده و تمام کارکنان ایران فردا، به هر کسی که به هر نفعی در برپایی این تلویزیون خیلی مهم تهیم است، برای شما و تمام افرادتون بهترین ها را از خدا میخوام. میخوام خدمتون عرض کنم که در آینه نزدیک شما و ما به ایران عزیزمون خواهیم رفت و مملکت را از اجنبی ها خواهیم گرفت، چون مطمئن هستم که شما و دوستان خوب دیگرتون مثل خودتون در این کار خیلی مهم شریک خواهید بود. بنابراین از شما میخوام خواهش کنم که در روز موعد مقرر بهترین آرامگاه را برای رضاشاه فقید و محمد رضاشاه فقید درست کنید. امیدوارم اگر خداوند به من موهبتی داد و زنده بودم، اولین کاری این ساختمان را من بزنم. حتما امیدوارم زنده باشید و چنین آرزویی رو هم بتونید ببینید، تحقق پیدا میکنه. مطمئنن فرزندان ایران زمین یادشون رضا شاه بزرگ رو نخواهد رفت. اون مرد آنقدر کار کرد که هم امروز در زیر سلطه والیان فقیه، دکتر صادق زیبا کلام، مهندس حسابی میان و باز میگویند بزرگی های آن مرد. محمد رضا شاه هم کارهای خیلی مهم و بزرگی کرد، خطاهای بزرگی هم داشت. به هر حال هر دو نقش اساسی در تحول ایران از یک کشور عقب افتاده به یک کشور مدرن داشتند. امیدوارم ما روزگاری برسه نه مزار کسی رو ویران کنیم، نه مجسمه ای رو پایین بکشیم، بلکه برعکس بکوشیم حفظشون کنیم به عنوان نمادهایی از روزگاران ما. شما وقت تخت جمشید رو میدید میبینید چه احساسی دارید؟ پیش خودتون فکر میکنید 2500 سال پیش داریوش با اسبش از پله‌های اینجا بالا میمد، کاخ آپادانا رو که اسکندر آتش زده حالا بقایاش مونده، میگید این کاخی بوده که خشایارشا توش بوده. خیلی زیباست. علی قاپور رو که میبینید میگید آه شاه عباس این تو بوده. بزرگان مملکت، نویسندگان، اساتید، شاعران، همه اینا قشنگ زیباست. پس بیستون رو که نگاه میکنید به یاد شیرین و خسرو میفتید، به یاد فرهاد میفتید. دیشب صدای تیشه از بیستون نیامد، گویا به خواب شیرین فرهاد رفته باشه. هموطن بعدی، سلام و درود به انسانی
که خالی از حب و بغض شخصی مسائل سیاسی، اجتماعی و دینی را با افراد دلسوز در میان می‌گذارد و به معنای واقعی خداوند عاشق را انعکاس می‌دهد و افرادی مثل بنده را با نمایش هفت اقلیم و جاهای دیدنی دنیا و چمتا و هنرپیشه‌های از یاد رفته و صدای ملکوتی ام کلثوم و فیروز و عبدالوهاب ساعاتی را در این زندان بزرگ بر خاطرات گذر می دهد و امید می دمد که نه پول رفتنش را داریم که از نزدیک ببینیم و نه آن شور و شوق و انرژی به جا مانده که خداوند ارحم الراحمین است و از طریق افراد عاشقی چون شما مراهمش را از طریق امواج بر سلایق و آفریده هایش روانه می کند تا چه در نظر آید و چگونه تفسیر شود. و اما راجع به حیوانات وحشی داعش، اشعاری را از سعدی علیه الرحمه عرضه می شود که حیوانات حتی نوع وحشی آن را متهم نکنید. در مورد حیوانات اهلی همه می دانیم گاوان و خران باربردار به زاده میان مردم آزار، و اما در نوع وحشیان نه هر آدمی زاده از دد به هست که دد زاده می زاده بد به هست، به هست از دد انسان صاحب خرد، نه انسان که در مردم افتد شدد. با تشکر و سپاس فراوان از برنامه های خوبتون. درود بر شما هموطن نازنینم. زبانم قاصر است، سپاس گویم و چقدر شادمانم که انسان های وارسته و عزیزی مثل شما برنامه های ما رو تماشا میکنن. مطمئنم همه دوستان من از شنیدن صدای شما سرشار از نیروی مثبت شدن. هموطن بعدی. آقای دکتر نوری‌زاده و خدمتگزاران تلویزیون ایران فردا، درود بر شما. از اینکه در بررسی‌های ملی و بین‌المللی خود نیروی هوایی خانه پدری ما را مورد عنایت قرار داده اید کمال تشکر و امتنان را دارم. طرح مسائل گذشته این نیرو جهت آگاهی نسل جوان که رول مهمی را در دفاع و استقلال کشور داراست اهمیت حیاتی دارد. اقدامات این نیرو در لیبی و عراق و اکنون در نزاع داعش مثال بارزی است از آن که هر وطن پرستی چون شما مده نظر قرار داده است. بنده راستای این مهم می توانم کمک و مددکار شما باشم که زمانگیر است. لطفاً در جهت بررسی جزئیات با تلفن شماره تلفنشون رو پخش نمی کنم، بعد خودم باشون تماس می گیرم، چون دوست عزیزمون نمی خوام اهالی ولایت فقیه سراغشون بدن. بله، هموطن بعدی. سلام، من کاظم از فرانسه مزاحمتون میشم جناب نوری‌زاده. من چندین سال برنامه های شما رو تعقیب میکنم، در جریان همه برنامه هاتون هستم. فقط در مورد این که بنده مسلمان‌زاده هستم، البته توی تفاهم نشه، از اینکه آقای نتانیاهو سخنرانی کرد، من کاری با آقای نتانیاهو ایران ندارم، ولی شما چندین بار آقای نوری‌زاده در اظهار نظر کردین که به این رژیم باید وقت بدیم، این رژیم 10 سال دیگه دوباره امکان این که خوب بشه. مطمئن باشین همین حرفا رو شما برای آقای روحانی هم زدین جناب نوری‌زاده، شما همه چیزتون خوبه، ولی ازتون استدعا دارم ملاحظه بیشتر بکنید روی ماهیت این رژیم. چطور شما احساس میکنم؟ دوست عزیزم، شما فکر میکنید من ماهیت این رژیم رو نمیشناسم؟ بعد کی من گفتم به این رژیم مهلت بدین؟ بنده اگر میخواستم به این رژیم مهلت بدم که صبح تا شب نمیشستم زندگی و جوانی و خانواده و همه چی رو بذارم در حسرت وطنم بمونم. خب منم مثل خیلی های دیگه سازش میکردم برمیگشتم. نه، من این رژیم رو قبول ندارم. شما توجه نمیکنید به حرفای من، من خیلی دقیق صحبت میکنم. نمیگم به رژیم مهلت بدیم، گفتم این
پرونده اتمی باید بسته بشه، مجازات ها باید لغو بشه، مردم باید از این انزوا و از این مصیبت رها بشن. آیا این مهلت دادن به رژیمه؟ شما چی فکر میکنید؟ مثلا 5 تا مجازات دیگه هم گذاشتن، آیا آقای خامنه ای یا اهالی ولایت فقیه اینا آسیب میبینن؟ نه، دوزیاشونو میکنن بیشتر میدوزن. مثل حالا مردم، شما، توده ملت آسیب میبینه. اون بانویی که شوهرش در گذشته حقوق بازنشستگی میگیره 700-800 هزار تومن، نوه داره، فرزند داره، مهمونی باید به چجوری زندگی بکنه. اون معلمی که 3 تا بچه دانشگاهی داره، 2 تا بچه مدرسه داره، شما چرا به اینا فکر نمیکنی؟ من با آقای روحانی گفتم، کی گفتم؟ اتفاقا 100 روز از حکومت آقای روحانی گذشت، بنده اومدم و بیشترین انتقادارم کردم. اما به من نشون بدید یک آلترنتیو حاضر اینجا نشسته، من جلوشو گرفتم که بیاد حکومت کنه. نه برادر، اگر ما یه اپوزیسیون واقعی داشتیم، اپوزیسیونی که برنامه داشت، مردم خسته شدن. بنده تو تلویزیون ایران فردا نمیتونم نقش اپوزیسیون یا حزب رو بازی کنم. من باستاب میدم اگر یه اپوزیسیونی حرف درستی زد، اجتماع مهمی بود، پخش میکنم. ولی ما یک رسانه ایم، حزب نیستیم. متاسفانه در ایران به علت نبود آزادی و فعالیت‌های حزبی و اجتماعی، روزنامه‌ها تبدیل به حزب میشن. روزنامه حسین بازجو کیهان از اون جایگاه سقوط میکنه، میشه روزینامه امنیتخانه مبارکه. شرق تلاش میکنه حرفه‌ای‌تر باشه، قانون تلاش میکنه حرفه‌ای‌تر باشه، ولی در حال مردم از اینا انتظار دارن که حالت حزب داشته باشن. مثلا شرق بیاد معرف اصلاح طلبان باشه. درسته اصلاح طلبان میتونن روزنامه حزبی داشته باشن، اما شما انتظارتون از رسانه اشتباه. من اینجا باید از حقوق شما دفاع کنم، با جهل مبارزه کنم، جهل و خرافاتی که باعث دوام این نظام شده. آخه برادر من، وقتی یک دونه قوطی نقره‌ای رو میارن میگن زری امامزاده بیژن، مردم میرن توش پول میندازن، با این باید مبارزه کرد. و الا من نمیخوام رژیم ادامه پیدا کنه کاظم عزیز، بلکه میخوام هرچی زودتر سایش رو از سر ملت ایران برداره. اما همین جوری هرج و مرج بریزیم قاطی و همه اقوام با هم بجنگن؟ نه، باید یک اساس و اصولی درست کرد. ما هرگز نمیخوایم مملکتمون به سرنوشت عراق و لیبی دچار بشه. سرزمین ما مردان و زنان ارزشمند و آزاده و کاردانی داره که اونا باید بیان مسئولیت بگیرن. میان، مطمئن باش، مطمئن باش. عمر این رژیم دراز نیست. ایران سربلند، ایرانی سرفراز، پرچم زیبای سرنگ شیر و خورشید نشان هماره برافراشته باد. ببخشید خیلی پیام ها موند تا هفته دیگه. علیرضا نوری‌زاده تا هفته دیگه، همین روز همین جا، همه شما را به پروردگار عاشق می سپارم و قول می دم این برنامه تکرارم داشته باشه، چون همه شما این از من خواستید. بدرود.